درود دوستان عزیزم، بهار اسگری هستم و خیلی خوشحالم که امروز با یک آموزش فوق‌العاده و بی‌نظیر دیگه در خدمتتون هستم. قراره که با هم این باکس رو ببافیم که با کفی چوبی بافته شده. شما میتونید توی هر سایزی این باکس رو اجرا بکنید. برای اتاق کودک بسیار مناسبه. میتونید با نخهای رافیا یا مکرمه های کتان یا پلی استر بافت بزنید. بافتش خیلی جذابه، خیلی تکنیک داره. تمام نکاتش رو تا انتهای ویدیو ببینید و ایده هایی که بهتون دادم رو حتما اجرا بکنید. این قسمت هاش، تکنیک هایی که براش به کار بردیم، خیلی تکنیک های حرفه‌ای هستش و میتونید با این تکنیک شما مدل های مختلف و پترن های مختلف رو هم اجرا بکنید. بریم با هم آموزش رو ببینیم. تمام نکات مربوط به متریال رو در ادامه ویدیو خدمتتون عرض کردم. خب عزیزان، برای بافت شما به یک کفی احتیاج دارید که میتونه کفی مربع یا مستطیل باشه. توصیه میکنم اول کفی مربع رو بافت بزنید. دستتون اومد قوانین بافت رو، بعد خودتون میتونید تمام سایزهای کفی ها رو اجرا بکنید. به یه دیگه چوب احتیاج دارید که تقریبا 2-3 سانت از کفیتون بزرگتر باشه. من این چوب رو از یه آویز حوله خیلی قدیمی داشتم که دیگه حولش خراب شده بود و اینو دارم. یه ذره به نظرم کوتاه میاد ولی این بهتره. خب این چوبی هست که برای صفحه اسپینرها من طراحی کرده بودم و نمیدونم شما صفحه اسپینر همون صفحه‌ای که میچرخه توی آموزش قبلی داشتیم. این چوب برای اونه که نخهای رافیا رو میندازیم و بازش میکنیم. دیدم سایز اینه برای آموزش، گفتم از این استفاده کنم. چوب های دیگه هم که توی بازار هست میتونید به راحتی تهیه بکنید تو سایزهای مختلف. من یک کفی هم دارم که سایزش 30 سانته. اینو میخوام احتمالا با رافیا ببافم. ببینید این برای این در نظر گرفتم. حالا در هر صورت شما هر سایزی که دلتون بخواد میتونید از این کفی ها و همچنین از این چوب هایی که برای دسته های سبدمون در نظر میگیریم استفاده کنید. حتی میتونید چوب های دفرمه از درخت استفاده کنید که خیلی کار رو هم قشنگ میکنه. خب من برای بافت این مدل و این سایز میخوام از نخ مکرمه کتان 3 سوزنه استفاده کنم. شما میتونید از هر سایز نخی که دلتون بخواد استفاده بکنید. من از مکرمه کتان 3 سوزنه استفاده میکنم و یکی از پروژه هایی که نصف کار مونده بود و بازش کردم قبلا دیگه دارم از همین نخ استفاده میکنم. نکته‌ای که خیلی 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 مهم هست این هست که بچه‌ها قبل از اینکه بافتتون رو بزنید، به خاطر اینکه این سوراخ ها با لیزر درست میشه و بر اثر حرارت این قسمت ها سوزونده میشه، توی این سوراخ ها دوده هستش و اگر تمیز نشه نختون رو کثیف میکنه و دست بافتتون رو کثیف میکنه. شما یه دستمال مرطوب اول کفی کار و پشت کار رو میکشید و بعد اون دستمال رو از قسمت گوشه وارد این سوراخ ها میکنید. باید خیس باشه. وارد این سوراخ ها میکنید، 1-2 بار رفت و برگشت میکشید، دوباره سوراخ بعدی و تمام این فضاها رو تمیز میکنید. به هیچ عنوان اطمینان نکنید که حالا ولش کن من شروع میکنم به بافت، نختون رو کثیف میکنه و کارتون رو از سکه میندازه. دو طرف صفحه هم کامل تمیز بشه، چون این صفحه اصولا از تو کارگاه ها میاد و خیلی تمیز نیست. خب حالا اینکه کدوم طرف داخل کار باشه، ببینید من الان بافتم رو از اینجا که بزنم این کفی هست که روی زمین قرار میگیره، برای همین از روی قسمتی که عدد داره میذارم. قلابم رو وارد فضای گوشه میکنم و بافتمون توی این کفی به این صورته که 2 تا پایه توی این بخش میبافم، یه دونه تکی اینجا، 2 تا تکی، 2 تا تکی و دور تا دور همین قانون رو اجرا میکنم. خب پس 2 تا اینجا و وقتی که بچه ها میخواین بافت بزنید، نه بافتتون خیلی شل باشه نه خیلی سفت باشه. خب این یه دونه رو بافتم، این دومی پایه. خب پایه اول رو یکم محکمش میکنم، ببینید خیلی محکمش کردم. خب
حالا میام توی پایه بعدی و یه دونه تکی میبافم. میتونید از مکرمه های پلی استر هم استفاده کنید، رافیه نواری، رافیه کاغذی دولا دیگه، این به خودتون بستگی داره که با چی میخوایم ببافیم. خب 2 تا و یه دونه. پس به همین ترتیب این کفی رو پر میکنید. بافتو ببینید این شکلی میشه. تمام دور تا دور 2 تا یکی 2 تا یکی 2 تا یکی، گوشه هم 2 تا یکی شد، حوالی شد. طبق همه که بافت میزنید رعایت کنید. اصولا توی کفه ها ما گوشه ها رو 3 تا در نظر میگیریم، ولی این برای این بافت 2 تا هم اوکی هست. اگر توی دیوار بافت رو بزنید درست و اصولی، بافتتون مرتب تر میشه. پس اینو کامل کنید تا اینجا. خب من بافتم رو انجام دادم. ببینید 2 تا یکی اینجا 2 تایی میشه و چون اون پای اولم رو نخش رو کشیدم عملا اینجا حلقه ای ندارم، برای همین آخرین پایه رو هم اینجا میبافم که توی این گوشه من 2 تا پایه رو داشته باشم. یعنی این نخی که اینجاست رو حساب نمی کنم، گندمیش اینجا برای این نخ هستش. خب حالا ما باید شروع کنیم به بافت. بست نمیزنیم، بافتمون اسپایرل هست و ببینید بچه ها من قلابم رو وارد این پایه میکنم. خب رج اول پایه ها رو ساده میبافیم و شروع میکنم تک تک پایه بافتن. خب نکته ای که هست اینه که من چون بافتم اسپایرل هست یه دونه مارکر میذارم که بدونم اینجا کارم تموم میشه. خب توی این بخش اینجا مارکر میذارم و من باید 8 سانت بافت بزنم. بافت دیواره به خودتون بستگی داره، ولی من ترجیح میدم که دیواره رو بافت گندمی بزنم که محکمتر بشه و سبدمون استحکام بیشتری داشته باشه. ببینید من این بافت ها رو به طرف بالا هدایت میکنم. خب چون که باید دیواره سبد رو تشکیل بدم. فعلا دونه دونه بافت رو میزنم و از رج بعدی بافتم رو گندمی میبافم، یعنی توی گندمی ها قلاب رو وارد میکنم که بافت محکمتر و منسجمتری داشته باشم. بچه ها اگر از همین رج اول توی دیواره بیارید این بافتاتون رو و هدایت کنید به طرف بالا، بافتتون خیلی مرتب میشه. ببینید اینجوری هدایت کنید. گوشه ها حالا یکم سخت‌تر هست، شما گوشه ها رو 3 تا پایه هم میتونید بزنید ولی نیازی نیست. اگر هم زدید اتفاقی نمیفته، اشکالی نداره. ببینید من دونه دونه این پایه ها رو میبافم. خب تا برسم به اولین پایه که اینجاست. خب همه اینا رو میبافم تا اینجا و بعد از اینجا پایه ها رو گندمی میبافم. این اولین پایه است، این آخرین پایه است. این رو هم بافتم، بعد میام بافت گندمی که قطعا بلدید ولی بهتون آموزش میدم. اینو ببافم. خب رج اول رو بافتم، ببینید به این صورت شد. حالا بچه ها میخوایم بافت گندمی رو اجرا بکنیم. بافت گندمی به این صورته که ما در حالت عادی وقتی میخوایم پای کوتاه ببافیم قلاب رو زیر این گندمی وارد میکنیم. خب ولی وقتی که میخوایم بافت اون محکمتر بشه و حالت وی شکل داشته باشه قلاب رو توی همین وی وارد میکنیم. قسمتی که وارد میشه میفته زیر این حلقه‌ای که ببین این حلقه نخ از زیر این در اومده دیگه، درسته؟ دقیقاً میفته زیر این حلقه و توی این وی من قلابمو که وارد میکنم ببینید یه دونه لوپ اینجا هست، لوپ سوم این پایه هم میفته روی قلابم. یعنی من قلابو طوری وارد میکنم که هم این گندمی روی قلابم هست و همچنین لوپ سوم. و کجا قلابو وارد کردم؟ دقیقاً توی این وی شکل پایه. ببینید اینجا این بافت رو محکمتر میکنه چون نخهای بیشتری روی قلاب من هست و من تو دل دونه ها به اصطلاح دارم قلاب رو
وارد میکنم. پس از اینجا به بعد بافتمون به این شکل خواهد بود که توی گندمی ها برای اینکه بافت زیباتر، محکمتر و منسجمتر داشته باشیم، ما میخوایم از این سبد برای داشتن وسایلی که حالا شاید وزن داشته باشن یا اینکه وقتی توش کتابی چیزی بذارید، اسباب بازی چیزی خیلی شلوول نباشه، قطعا باید بافت محکمی هم داشته باشه. خب پس میام چی کار میکنم؟ ببینید من میام و شروع میکنم به همین بافتی که بهتون گفتم. خب حالا شاید از بالا خیلی الان خوب دیده نشه. این پایه اولم بود، قلابمو وارد میکنم و حتما طوری وارد کنید که لوپ سومم رو قلاب بیفته. پایه اول چون یکم کوچولوتره سخته، ولی از اینجا به بعد دیگه کار راحت میشه. ببینید من دارم دونه دونه این طرفی هم بگیرم، یکم چون کفی داره سخته. ببینید اینجا قلابم رو وارد میکنم، خب نخ میگیرم و بافتم رو اجرا میکنم و ببینید بچه ها هر دونه توی دونه قبلی بافته میشه و یه پترن زیبا در نهایت دارید و محکم. خب من این بافت رو 8 سانت باید انجام بدم، یعنی توی این سایزی که من دارم. البته بچه ها این به خودتون بستگی داره. خب من چون هنوز نمونه دارم، این نمونه اولم هست که بافت زدم، نمونه ندارم که بهتون نشون بدم. ببینید من 8 سانت میبافم، بعد قسمت پنجره رو ایجاد میکنم و بعد چند سانت هم برای پنجره میبافم. هرچه این کفی شما بزرگتر باشه، این بستگی داره که شما قد کار رو میخواین در نهایت چقدر در نظر بگیرید. خب در نهایت هم این به خودتون بستگی داره، میتونه سبدتون قدش کوتاه‌تر باشه یا بلندتر باشه. من این سبد رو نمیخوام خیلی بلند باشه نه خیلی کوتاه باشه، ولی استانداردش رو بهتون میگم، شما خودتون میتونید تغییراتی رو ایجاد کنید. بافتش بسیار آسونه. ببینید بچه‌ها این گندمی که شکل گرفته، من اینو 8 سانت از این قسمت از رج اول تا 8 سانت میبافم. خب دوستان نازنینم، من باف رو تا اینجا انجام دادم، تقسیم بندی ها رو هم انجام دادم، الان کامل براتون توضیح میدم. برای قسمت دیواره 8 سانت از قسمت کفی بافتم. خب و اینجا ابتدای رج بود که گفتم مشخص بکنید. دلیلش این هست که ما وقتی که به اندازه مد نظرمون رسیدیم تا ابتدای رج، باید بیایم این تیکه پنجره هاش رو ایجاد بکنیم. قبل از اینکه بخوایم این قسمت رو اجرا بکنیم، من میام 4 تا گوشه اینجا پیدا میکنم و 4 گوشه کار رو اندازه میزنم. نکته ای که مهمه، تعداد پایه ها توی این قسمت های روبرو باید روبروی هم ها اندازه باشه. مثلا من اینجا 21 پایه دارم اگر اشتباه نکنم، اینجا 22 تا پایه بین این مارکرها دارم، ولی 22 و 22 21 و 21 اینجوری محاسبه کردم اگر اشتباه نکنم، غیر از این مارکرهای کنج. یعنی با این مارکرهای کنج 4 تا پایه هم اینجا دارم. پس برای هر سایزی که شما دارید تعداد مهم نیست. من نمیگم الان چند تا تعداد پایه رو تقسیم بندی کردم، اما چیزی که اهمیت داره این هست که روبروی هم تعداد پایه ها مشخص بشه. خب من رسیدم اینجا ابتدای رج و از اینجا اومدم میخوام پنجره ها رو به فاصله 5 تا پایه از هم، یعنی اینجوری بشه پنجره. میتونید پنجره ها رو پهن‌تر در نظر بگیرید و این به خودتون بستگی داره، ولی برای این باف با این سایز 5 تا پایه که حدوداً برای من ببینید حدوداً 5 سانت میشه اوکی هست. خب حالا میام چی کار میکنم؟ میام بافتم رو میرسونم به این مارکر. خب که تعداد این پایه ها این طرف مارکر و این طرف مارکر باید هم اندازه و دقیق باشه. خب من برای این تعداد مارکر، برای این تعداد پایه‌ای که اینجا دارم 8 تا پایه میبافم تا برسم به مارکر. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 و مارکر رو برمیدارم، 8مین پایه رو هم میبافم. ببینید این پایه 8. خب به این صورت یه دونه زنجیره میزنم و نخم رو کات میکنم به این ترتیب. خب این شکل
حالا میام نخ رو وصل میکنم توی پایه‌ای که مارکر داره. میخوام این تیکه دورش نبافم اصلا. خب چطور نصب میکنم؟ میام و قلاب رو وارد دل پایه میکنم دیگه. خب الان بشمارم 2 4 6 7 8 درست. خب میام نخ رو میگیرم توی دل پایه و اینجوری پایه‌مو میبافم. خب اگر پایه کوتاه معمولی داشتید و یه زنجیره میزدید، بعد پایه کوتاه میبافت. اولین پایه رو بافتم، پایه دوم، پایه سوم، خب 4 5 6 7 و این هم از 8مین پایه. خب دیگه بچه ها ما الان به مارکرهای گوشه احتیاج نداریم، چون مهم این قسمت ها بود دیگه. اینا رو بر می دارم، تقسیم بندی های گوشه رو کامل درست انجام دادیم. خب حالا من این بافتم رو باید برسونم تا اینجا و اینجا نخم رو مجدد کات میکنم. خب خیلی پیچیده نیست. ببینید یادتون نره اگر به صورت گندمی بافت میزنید، حتما قلابتون رو توی این رج ها هم توی دل گندمی وارد کنید. خب من اینجوری بگیرم ببافم، چون کفیش نمیشه تا کرد، خیلی توی ویدیو با زاویه‌ای که داره جالب نمیشه. خب من اینو میبافم تا برسم به مارکر. خب میرسم به پایه‌ای که مارکر توشه، هنوز یک کوچولو دیگه مونده. ببینید 2 4 5 تا اینجا پایه رو باید رها کنم. خب و یه دونه دیگه پایه میبافم اینجا به این صورت، زنجیرش رو میزنم و نخم رو کات میکنم. خب این قسمت های پنجرش این شکلی اجرا میشه. دقت کنید که این زنجیره رو کوچولو کنید که اشتباهی توش نبافید. خب این 5 تا پایه 1 2 3 4 5 تا رو رها میکنم و میام توی پایه ششم قلابم رو وارد میکنم و نخ میگیرم. ببینید نخ میگیرم و شروع به باف میکنم. این پایه اولم و این نخ رو لابلای بافتم مخفی میکنم. این باف رو تا این قسمت انجام میدم. خب ببینید تا اون قسمت رو انجام بدم و نخ رو لابلای باف اینجا مخفی میکنم. به اون انتها که میرسم، نخ رو قبل از اینکه برسم به، ببینید این نخ رو قبل از اینکه برسم به انتهای رج، دیگه حدوداً 6 تا 7 تا پایه مونده، به این طرف هدایت میکنم و لابلای بافتم مخفی میکنم. خب به این قسمت میرسم، این نخ رو میذارم این طرف. خب 5 6 تا پایه مونده به انتها، این نخ رو لابلای بافتم مخفی میکنم که کار تمیز در بیاد. به این صورت نخ رو خیلی محکم نکشید که لبه بافتتون خیلی کج نشه. لبه منظورم این قسمته. خب فعلا شل بذارید نخ رو و بعد از اون طرف که اضافه اومده تنظیمش میکنید به این صورت. ببینید این قسمت کنار کارچو، حالا نخ رو میکشید و کاتش میکنید به این صورت. خب بعد این نخ رو که در انتها به این صورت باف زدید رو یه دونه زنجیره میزنید و مجدد اینجا نخ رو کات میکنید. خب به این صورت. بچه ها ببینید ما باید اینجا ابتدای رج رو مشخص بکنیم که بافتمون کوتاه بلند نشه. خب ما اینجا الان 2 تا بخش بافت داریم، اینجا هم همینطور. میخوایم یه رج بافتیم یه رج دیگه هم ببافیم. ببینید البته اینجا وقتی که ما از اینجا شروع کردیم اومدیم اینجا یه ذره بلندتر ناخودآگاه، به خاطر اینکه ابتدای رجمون اینجا بود، ما تا اینجا ادامه دادیم، مجدد از این قسمت دوباره اومدیم روی این قسمت، این اشکالی ایجاد نمیکنه. خب حالا میام و نخ جدید رو وصل میکنم به این صورت. ببینید قلاب رو وارد این حلقه میکنم و اینطوری نخو در میارم و
اولین پایه که به صورت زنجیره است رو میبافم. این نخ ابتدای رج رو یک کم میکشم که این زنجیره درست بشه. این برای رج قبلی بود و نخش رو میچینم. خب و بعد میریم سراغ ادامه بافت به این صورت. ببینید اینجا وسط دل دونه من این بافتم رو انجام میدم. خب حالا این باف رو تا کجا انجام میدم؟ تا اینجا عزیزان، تا اینجا نخ رو اینطوری میذارم و بافت رو اینجا تموم میکنم، نخ رو جدا میکنم. خب بعد میام مجدد اینجا نخ وصل میکنم، بافتم رو انجام میدم و به اینجا که میرسم، به این قسمت که میرسم نخم رو جدا میکنم. حالا اگر شما ببینید قسمت پایینی بافتمون الان اینجا 2 رجه، خب اینجا 2 رجه، اگر همین کافی بود که اوکی، ولی به نظرم من اینجا رو که ببافم تا اینجا برسم میشه 3 رج. این طرف رو هم میبافم که بشه تقریبا 3 رج این قسمت ها و میام تا اینجا و این قسمت رو من 3 رج میبافم. یعنی اینو که بافتم رسیدم تا اینجا یه دور دیگه هم میبافم که بهتون نشون میدم. اصولش همینه. بعد که این قسمت شکل گرفت اینجا زنجیره میزنیم و بعد باف رو میایم از این طرف هم زنجیره میزنیم، مجدد قسمت پنجره رو دوباره قسمت بالاتر ایجاد میکنیم که اینا رو بهتون آموزش میدم. فقط میخواستم که یک تصویر ذهنی داشته باشید. پس من این رو یک کم دیگه میبافم، یه رجه دیگه احتمالا میبافم، برمیگردم بهتون میگم که چطور این قسمت پنجره قسمت پایین رو تکمیل بکنیم. خوب عزیزان، من باف رو تا اینجا انجام دادم. ببینید اینجا 1 2 3 رج شد، درسته؟ اینجا هم ببینید اینجا 4 رج میشه به خاطر اینکه ما اول اومدیم تا این قسمت و بعد نخمون رو قطع کردیم و بعد از اینجا شروع کردیم اگر خاطرتون باشه، چون اینجا ابتدای رج بود. خب حالا میام زنجیره میزنم. ببینید 5 تا زنجیره اینجا به هر تعداد پایه‌ای که رها کرده بودید به همون تعداد زنجیره میزنید. زنجیرات رو خیلی محکم نزنید. خب سعی کنید که خیلی زنجیرهای هم اندازه‌ای با این پایه ها بزنید و بعد زنجیره که زدید میایین روی اولین پایه و بافتتون رو شروع میکنید. ببینید بافت پایه گندمی رو شروع میکنید و سعی کنید وقتی زنجیره رو زدید پیچ نداشته باشه. یهو قلابتون رو یا کارتون رو رها کنید بعد بیاین اینو اتصال بدید، پیچ نداشته باشه. خب من این رو تا اون طرف انجام میدم، برای اون طرف هم دقیقاً باید همین کار رو بکنم. خب ببینید دونه دونه دارم پایه ها رو میبافم تا اینجا بافت رو انجام میدم. اینجا هم 5 تا زنجیره میزنم و ادامه میدم تا برسم اینجا. اینجا مجدد باید نخ رو قطع کنم و دقیقاً تعداد رج هایی که توی این قسمت ما اینطوری بافت زدیم رو اینجا اجرا کنم که قسمت دوم پنجره تشکیل بشه. حالا من تا اینجا بافت میزنم، این اتصال رو هم بهتون میگم. به این طرف که رسیدم دقیقاً همین کار رو انجام میدم. 5 تا زنجیره میزنم، 3 4 و 5 و همونطوری که گفتم زنجیره ها تقریبا شل باشه و این فاصله رو کامل بدون کشسانی پر بکنه و پیچ هم نداشته باشه و بعد میرم توی این پایه و ادامه بافتم رو انجام میدم و دونه دونه تمام پایه ها رو باف میزنم تا برسم به اینجا. ببینید تا برسم به اینجا، اینجا دوباره نخم رو قطع میکنم، مجدد باید اینجا نخ وصل بکنم و ادامه بدم. به اینجا میرسم نخم رو قطع میکنم، دوباره اینجا نخ رو وصل میکنم و دقیقاً این بافتی که اینجا داشتم رو توی این قسمت اجرا میکنم. من اولین بخش اتصال نخ رو بهتون میگم که عزیزانی که ناشنوا هم هستن و باف میزنن ببینن که توضیحات به چه صورت هست. البته زیرنویس هم داره توی یوتیوب و خیالم از این بابت راحت هستش.
من تا اینجا این باف رو انجام بدم. خب عزیزان، به این قسمت که رسیدم یه دونه زنجیره میزنم و نخم رو قطع میکنم. خب به این صورت. حالا میام اینجا، ببینید میام اینجا و توی این گندمی قلابم رو وارد میکنم و نخ میگیرم و بافتم رو شروع میکنم. دقیقا همون بخشی که برای قسمت پایین انجام دادیم رو برای قسمت بالای پنجره هم اجرا میکنیم. خب اولین گندمی رو بافتم و بعد میرم و ادامه باف رو انجام میدم. خب بعد میام اینجا که رسیدم نخم رو قطع میکنم، مجدد از اینجا نخ وصل میکنم و شروع میکنم به بافتن و حدود 3 رج، خب 3 رج یا 4 رج من این قسمت رو هر چقدر که اینجا باف زدید باف رو انجام میدید. و ببینید اینجا ابتدای رج خیلی مهمه، بهمون کمک میکنه که تشخیص بدیم. بچه‌ها من این بافت گندمی رو برای این سبد انتخاب کردم. خب بافت گندمی یه بافتیه که زمان بیشتری میگیره برای بافتن و یه کمی به دست و گردن بیشتر فشار میاد. به خاطر چی این کار کردم؟ به خاطر اینکه یه دونه زیر بشقابی بافته بودم با همین تکنیک که خیلی دوستش دارم و زیر گلدون میذارم و میخواستم که کنار این ست بشه مدل بافتش. ببینید این گرد بافتشه که افزایش داره و این بافت بدون افزایش هست و نخش هم مثل هم بود برای همین. و اینکه کلا این سبد رو دوست داشتم محکم باشه که اگر خواستم چیزی توش بذارم خیلی دفرمه نشه و برای همین شما میتونید اگر دلتون خواست سبد رو به صورت پای کوتاه معمولی هم ببافید، ولی این مدل یکم پیچیده تر بود و دوست داشتم مدل پیچیده تر رو بهتون آموزش بدم. خب من این بخش رو انجام میدم، برمیگردم قسمت بالای سبد رو هم بهتون میگم و سعی کنید که همینجا این نخهایی که از لابلای بافتتون رد کردید رو مرتب کنید و همینجا کاتش کنید. من بافت رو انجام میدم برمیگردم. خب دوستان نازنینم، من اینجا باف رو انجام دادم و 1 2 3 4 اینجا بافتم 4 ردیف شد و این طرف هم 3 ردیفه. خب اشکالی نداره، ببینید اینجا چقدر بعدش صاف شد و درست شد، این کجی ایجاد نمیکنه. حالا میخوایم این قسمت پنجره رو ببندیم. مجدد 5 تا زنجیره میزنم. ببینید 1 2 3 4 5 و صاف میام روی پایه اول و شروع میکنم بافتم رو ادامه دادن. خب به این صورت ببینید و پنجره بسته شد. خب بعد این قسمت هم بعداً این پنجره رو ادامه خواهیم داد. حالا بهتون آخر میگم که چطور این پنجره رو به این شکل در بیارید. و من این باف رو انجام میدم به این صورت و میام اینجا هم 5 تا زنجیره میزنم، به اینجا وصل میکنم، بافت رو ادامه میدم تا بیام این طرف. به اینجا رسیدم بعد میگم چه کار بکنید. ما باید 4 رج دیگه باف بزنیم و بعد میریم قسمت بالای کلبه رو ایجاد میکنیم. قبل از اینکه بریم قسمت بالای کلبه ما باید این کار رو بخار بدیم که صاف و مرتب بشه. پس من تا اینجا بافتم و انجام میدم، برمیگردم بهتون میگم چطور قسمت بالای کلبه رو ببافیم. به ابتدای رج رسیدم و من این باف رو باید ادامه بدم. خب بعد از اینکه این اتصال رو با زنجیره ها انجام دادیم، از اینجا به بعد باید باف رو به صورت پر شده کامل روی این قسمت ها 4 رج انجام بدیم. اینجا اول رجمون بود دیگه، درسته؟ پس من از همینجا شروع میکنم و 4 رج باف میزنم که این قسمت بالای پنجره هم تکمیل بشه. و به این صورت بچه ها ببینید وقتی به زنجیره ها میرسید باید روی زنجیره ها پایه کوتاه ببافید. ببینید اینو ببافم. خب حالا 5 تا زنجیره دارم، باید 5 تا پایه کوتاه ببافم. اینطوری پایه کوتاه ها رو میبافم، قلاب رو وارد زنجیره میکنم، 2 تا لوپ روی قلابه. خب اینطوری و پای کوتاه میبافم 5 تا پای کوتاه که کامل پر بشه قسمت بالای بافتمون. به این صورت ببینید این شکلی شد.
حالا ادامه میدم بافتمو، اون طرف هم به همین صورت. خب روی زنجیره ها بافت میزنم و از رج بعد کامل دور تا دور باید 4 رج بشه مجموع این رج ها. حالا اگر شما بخواید بلندتر بشه میتونید بیشتر ببافید، ولی 4 رج کافی. حدوداً کارمون میشه 16 سانت. بعد از اینکه اون 4 رج رو ببافیم کارمون میشه 16 سانت. تا اینجا الان برا من شده، ببینید 14 سانت شده. اگر 3 رج دیگه هم ببافم تقریبا میشه همون 15-16 سانت. خب به خاطر اینکه سبد من قسمت کفیش 20x20 بود، میخوام کل مجموع بافتم که اون مثلثی بالا رو هم تشکیل میده حدوداً 20 سانت باشه. خب برای همین بعد از اینکه من اون 4 رج رو بافتم، بعد شروع میکنم اون قسمت مثلثی رو شکل دادن. حالا این به خودتون بستگی داره که این سبد رو میخواین چقدر بلند بگیرید، ولی به خاطر اینکه خیلی هم دفرمه نشه من تو همون 4 سانت یا 5 سانت دیگه کار رو تموم میکنم و بعد میریم برای بخش کاهشی و بخش جذاب. خب من این باف رو 4 رج انجام میدم و انتهای رجم میشه بچه ها اینجا، همون جایی که مارکر گذاشتم. 4 رج رو که باف زدید کارتون رو بخار بدید، فرمش بدید که قشنگ اون حالت مربعیش رو حفظ بکنه و بعد میریم برای قسمت های بالای کار. پس 4 رج ببافید. خب عزیزان ببینید من بافت رو تا اینجا انجام دادم، 4 رج باف زدم و اینجا ابتدای رج هست. خب من میخوام که این قسمت تیزی و بخش بالای کلبه رو باف بزنم. خب میام چی کار میکنم بچه ها؟ ببینید من 5 تا این وسط پایه و زنجیره داشتم، 9 تا میام این طرف، 9 تا این طرف و اون طرفش هم دقیقا همین کار رو میکنم. این بسته به ضلع این کفیتون داره که چند تا پایه اینجا زدید، پس حتما نباید دقیقا شبیه من باشه، ولی شما میتونید از قسمت گوشه ها به صورت مساوی تقسیم بندی رو انجام بدید که بتونید یه بافت تمیز و مرتب داشته باشید. پس من این شکلی انجام دادم. حالا ببینید بچه ها، من میام این پایه رو هم میبافم و از جایی که مارکر گذاشتم خب باید بافتمون رو این گوشه ها رو اینطوری بیاریم به طرف بالا. خب پس ما 2 تا پایه اول و 2 تا پایه آخر رو توی رج ها میایم و کاهش انجام میدیم. نکته ای که هست، شما میتونید این باف رو به صورت رفت و برگشتی انجام بدید، اما من میخوام این باف رو به خاطر اینکه حالت گندمیش حفظ بشه فقط به صورت رفت انجام بدم که من توضیحات رو میدم خدمتتون و مدل های مختلف رو میگم، شما هر کدوم راحت تر بودید میتونید اجرا کنید. خب پس من میام این پایه و این پایه رو با هم یکی میکنم، قلاب رو وارد این گندمه میکنم، نخو میگیرم، قلاب رو وارد گندمی بعد میکنم. شما خوب ببینید، نخو میگیرم، الان 3 تا لوپ روی قلاب دارم و اولین پایه رو میبافم و اینجا مارکر میذارم. مارکر کنار رو هم باز میکنم، دیگه بهش نیازی ندارم. خب اینجا مارکر میذارم. حالا میام این پایه رو میبافم عادی تا برسم به 2 تا پایه آخر. هم این کاری که داریم اینجا انجام میدیم رو برای اون طرف هم دقیقاً باید اجرا کنیم. پس من یک طرف رو به شما آموزش میدم، طرف بعدی رو خودتون دقیقاً این باف رو اجرا کنید. خب به این صورت ببینید. این بافت رفت و برگشتی یا بافت رفتی که کنارهاش داره کاهش پیدا میکنه تا جای ادامه پیدا میکنه که فقط یه دونه پایه بمونه در انتها. خب من اینو ببافم تا برسم به انتهای رج. خب میرسم به انتهای رج و این 2 تا پایه رو باید با هم یکی بکنم. ببینید قلاب تو پایه اول وارد میشه، نخ میگیرم، بعد میرم توی پایه بعدی نخ میگیرم و این 2 تا رو با هم یکی میکنم. خب شما اینجا چند آپشن دارید، من براتون 3 تا آپشن رو توضیح میدم و بعد ببینید کدوم یکی رو بیشتر میپسندید. ببینید میتونید یه دونه زنجیره بزنید، کار رو برگردونید، 2 تا پایه اول رو مجدد
کاهشی انجام بدید و بعد از این طرف بافت بزنید و این 2 تا پایه آخر رو کاهشی. اما چون بافت گندمی داریم به نظرم خیلی متفاوت میشه. روش بعدی این هستش که اینجا بیان مارکر رو بذارید. خب این حلقه رو رها کنید، مارکر رو بذارید، نخ رو بکشید به اندازه‌ای که قلاب رو بعداً بتونید توش وارد بکنید. بعد نخ رو به این طرف هدایت میکنید و بعد اینجا میایید و این 2 تا پایه رو یکی میکنید، نخ میگیرید، 2 تا پایه رو یکی میکنید، بافت میزنید و در نهایت این 2 تا پایه رو با هم یکی میکنید و قلاب رو توی این نخ هم وارد میکنید و بعد هر 3 تا لوپ رو با هم کاهشی انجام میده. اما چون بافتمون گندمیه من این کار رو انجام میدم که بعد از اینکه کاهشی رو بافتم، خب یه دونه زنجیره میذارم، نخم رو قطع میکنم. یه ذره این نخ قطع کردن شاید براتون خسته کننده بشه ولی به نظر من ارزش تمیزی باف رو داره. خب من اینجا نخ رو قطع میکنم، مجدد میام توی این پایه اول، توی این قسمتی که ببینید من 2 تا حلقه داشتم با هم یکی کردم، اینجا قلاب رو وارد میکنم، این 2 تا حلقه روی قلابه و اینجا نخ رو در میارم. خب ببینید پس ما میتونیم شیوه های مختلف رو اجرا کنیم. خب نخ رو در آوردم، اینجا یه دونه لوپ دارم، این 2 تا پایه رو باید با هم یکی بکنم. پس این لوپی که اینجا دارم رو صاف میکنم، این مارکرش رو هم بر میدارم و بعد میام توی پایه بعدی هم قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، الان 2 تا لوپ با هم یکی میشه و این گوشه کار این میشه پایه‌ای که بعداً مجدد باید قلاب رو توشون وارد بکنیم. این 2 تا اینجوری قلاب وارد میشه برای ابتدای رج بعد، از اینجا و بعد تو دل این دونه اینجا. خب حالا میام بقیه پایه ها رو میبافم و در انتها 2 تا پایه آخر رو هم با هم یکی میکنم، زنجیره میزنم و نخ رو قطع میکنم. ببین بچه ها این باف به این شکل داره حالت ضلع مثلثی میگیره. خب من یه رج دیگه هم بهتون بافت رو یاد بدم، شما میتونید تا انتها اجرا کنید چون که بافتش دیگه قاعدش همینه. خب ببینید به این صورت من دارم این بافت رو انجام میدم تا برسم به این پایه و این پایه. خب این که زنجیر است، خب این باید با هم یکی بشه که این رو هم بهتون میگم. به نزدیکی انتهای بافت که میرسم این نخ رو لابلای بافتم مخفی میکنم. خب ببینید بچه ها من الان اینجا 2 تا پایه دارم. خب قلاب و ببینید وارد این گندمی میکنم، خب و بعد وارد این کاهشی که اینجا 2 تا لوپ داشته وارد این 2 تا لوپ میکنم و از وسط این پایه در میارم که کارم محکم و مرتب بشه. یه ذره قلق داره. خب به این ترتیب و اینجا بافت پایه کاهشیمون اجرا شد. من اینجا مارکر رو میذارم، بعد یه دونه زنجیره میزنم و نخ رو قطع میکنم. مارکر رو چرا گذاشتم؟ به خاطر اینکه بهتون نشون بدم که ببینید این زنجیره است، اینو پایه حساب نکنید. خب حالا مجدد میام نخ رو وصل میکنم. ببینید این پایه اول بود. خب قلاب رو وارد این پایه به این صورت میکنم، نخ میگیرم، این پایه اول اوریب بود. خب نخ میگیرم، بعد حلقش رو صاف میکنم، بعد میام توی پایه بعدی قلاب رو وارد میکنم و این 2 تا پایه رو با هم یکی میکنم. ببینید یک بافت خیلی تمیز و مرتب اینجا دارید و به نظرم این روش برای مدل بافت گندمی از اون 2 روش قبلی خیلی تمیزتر و مرتب تره. در نهایت یه بافت خیلی یک دست و مرتبی رو خواهید داشت. خب من این رو تا رسیدم به نزدیک انتها، ببینید این نخ رو باید لابلای باف مخفی کنم و نخهای اضافه رو هم بعداً کات میکنم که کار مرتب بشه. ببینید به 2 تا پایه آخر که میرسم قلاب رو وارد
قلاب وارد این پایه میکنم و بعد اینجا بافت کاهشی داشتم، این دوتا اینجوری. خب قلاب رو میندازم اینجا و یه دونه لوب از این گوشه هم میگیرم که بافتم منسجمتر و محکمتر بشه. ببینید این از این طرف، این هم از این طرف، شیبشون هم اندازه است. خب مجدد یه دونه زنجیره میزنم و نخ رو قطع میکنم. خب و بعد این باف رو مجدد میام از اینجا، ببینید این گوشه میتونید مارکر هم بذارید، قلاب رو اینجوری وارد میکنم به صورت اوریب، نخ رو وصل میکنم و این باف رو، این دوتا پایه رو با هم یکی میکنم، اینا رو میبافم و در نهایت این پایه و این پایه آخر رو با هم یکی میکنم. این کار رو انقدر انجام میدم تا فقط یه دونه پایه در نهایت بعد از کاهشی به وجود بیاد، یعنی یه دونه حلقه روی قلاب داشته باشم. پس این طرف رو انجام میدم، اون طرف هم انجام میدم و بعد بهتون نشون میدم که به چه صورت باید ادامه باف رو بزنیم. دیگه کم کم به آخرای بافتمون داریم نزدیک میشیم. خب عزیزان ببینید من الان برای آخرین بخش 3 تا پایه دارم. خب قلابم رو وارد این پایه اول میکنم اینطوری، خب بعد وارد پایه دوم میکنم و در نهایت وارد پایه سوم میکنم و الان 3 تا لوب روی قلاب دارم و هر 3 تاشو با هم یکی میکنم. پس قسمت آخر 3 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. خب حالا اگر این طرف رو بافت زدید اون طرف رو نبافتید، نخ رو اینجا زنجیره میزنید، قطع میکنید مثل اینجا و بعد میرید طرف مقابل رو بافت میزنید. ولی طرف دوم نخ رو قطع نکنید، چون که ما اینجا میخوایم برای چوبی که داریم حلقه ایجاد کنیم و بعد لبه کار رو تا اینجا، ببینید لبه کار رو تا اینجا بیایم بافت بزنیم و بعد مجدد حلقه ایجاد کنیم لبه کار و تا اینجا بافت میزنیم که بافتمون در نهایت یک بافت منسجم و زیبا و یک دستی داشته باشه. خب بچه ها ببینید من این بافت رو تا اینجا انجام دادم. حالا برای اینکه ظاهر پنجره زیباتر بشه، خب میام اندازه این پنجره خب زنجیره میزنم، یه مقدار از نخ تقریبا حدود 10-15 سانت رها میکنم، زنجیره میزنم و بعد میخوام از پشت با سوزن این زنجیره رو متصل کنم به کار که بافت زیباتری در نهایت داشته باشم. پس ببینید این زنجیره ها صاف باید طرف زنجیره رو به بافت باشه. به چه صورت؟ ببینید اینجا الان 1 2 3 4 5 این سومین و وسط ترین پایه رو این سوزن رو وارد میکنم به این صورت و این زنجیره رو متصل میکنم. زنجیره باید طوری متصل بشه که به این شکل، ببینید این شکلی روی زنجیره به طرف خودتون باشه. این طرف رو هم به همین صورت. حالا قبل از اینکه طرف بعدی رو بیام و وصل بکنم، امیدوارم که شما خوب ببینید، میام و این نخ رو لابلای بافتم اینطوری مخفی میکنم که محکم بشه. خب اینو اینجا مخفی کردم، زنجیره رو میچرخونم به طرف کار و بعد میام دقیقاً این کار رو برای قسمت بالا هم اجرا میکنم. با این نخی که 2-3 تا پایه عبور کرده این رو اینجا رها نکنید، لابلای بافت خوب مخفیش کنید، حتی میتونید گره بزنید که به مرور زمان باز نشه. خب حالا این زنجیره رو میچرخونم، پیچش رو باز میکنم و بعد میام اینجا هم 5 تا زنجیره داشتیم، از زنجیره سوم این رو عبور میدم، ببینید به این شکل. و حالا از این قسمت ها این سوزن رو عبور میدم به این صورت. سوزنم رو باید عوض کنم که سوزن بهتر باشه برای این کار. خب
ببینید این رو محکم کاری میکنم و پنجره خیلی مرتب‌تر و بامزه تر میشه. کلاً آخرای کار این بافت تازه خودشو نشون میده که به چه صورت هست. خب اون طرف رو هم دقیقاً این کار رو انجام میدم. این نخ‌ها رو من مرتب میکنم. یه مقدار باید این نخ رو بیشتر بکشم. ببینید بچه‌ها این پنجره این شکلی شد، به این صورت در اومد. خب پس به این شکل شما میتونید پنجره رو فرم بدید که بامزه تر بشه. این یکی رو هم انجام میدم، بعد بهتون میگم که چطور چوب رو وصل بکنید. خب عزیزان، بعد از اینکه اتصالات پنجره ها رو انجام دادید، ببینید ما الان این 3 تا لوپ رو با هم یکی کردیم. یه دونه زنجیره میزنم. حالا ببینید من بهتون گفتم که چوب 22 سانتی برای کفی 20 سانتی مناسب هست. خب ولی من این چون چوب صفحه اسپینرم هست، میام یه دونه چوب بلندتر دارم، این رو میذارم، اشکالی نداره از این طرف اون طرفش بزنه بیرون. خب بعدا میتونم کوتاهش کنم. خب و به اندازه دور این حدوداً 6 تا زنجیره بزنم کافی. یه دونه زدم، 2 3 4 5 6 تست میکنم ببینم 6 تا زنجیره میخوام خیلی محکم اینو نگه داره. خب 6 تا زنجیره برای این قطر کمه. خب میام 3 تا زنجیره دیگه هم میزنم ببینم مناسب شد، چون میخوام اتصال انجام بدم و بعد از اتصال هم دوباره مجدد تستش کنید. خب این 6 تا زنجیره کافی هست. خب 6 7 تا زنجیره، الان ببینم چند تا زنجیره زدم، 2 4 6 7 8 9 تا زنجیره زدم. خب میام به این قسمت پایین و شروع میکنم. از اینجا بچه‌ها پایه کوتاه میبافم. وقتی که اتصال رو انجام دادم مجدد یه تست دیگه میرم برای سایزش، خب که محکم بگیره، نمیخوام خیلی شلوول باشه. اوکی هست، خوبه. خب حالا میام برای هر کدوم از این رج ها یه دونه پایه کوتاه میبافم. برای تمام این پایه ها هم پایه کوتاه میبافم. ببینید نخهای اضافه رو هم لابلای بافتم مخفی میکنم. اینجا قلاب رو وارد میکنم و پایه کوتاه میبافم. میخوام لبه کار یه لبه منسجم و زیبا باشه. توی این قسمت برای هر رج یه دونه پایه کوتاه این شکلی میشه. برای این رج ببینید سعی کنید 2 تا لوپ حداقل رو قلابتون باشه، یه دونه نباشه. خب به این صورت نخهای اضافه رو بچینم که شما بافتو بهتر ببینید. خب ببینید توی کنج برای هر رج یه دونه دارم پای کوتاه میبافم و بافت لبه خیلی تمیز و منسجم میشه به این صورت. ببینید در نهایت هم یه دونه بخار حسابی به این کار میدید. خب توی کنج میرسیم، اینو بافتم. توی کنج هم اینجا من یه دونه پای کوتاه میبافم و بعد میایم اینجا. خب بعد میایم اینجا و من توی این پایه قبلا بافت زدم برای اینکه اینجا یکم فرم بهتری بگیره. مجدد میتونم اینجا پایه ببافم که بافتم خیلی کشیده نشه. و برای تمام این پایه هایی که اینجا دارم به این صورت، ببینید دوستای نازنینم، به این صورت باف رو انجام میدم. خب یه لبه بسیار زیبا و بعد حتما بخار بدید کارتون رو که لبتون اینجوری جمع نشه. خب بعد از اینکه اینو بافتم این قسمت رو همه رو میبافم، میرسم به این قسمت. تعداد زنجیره ها رو دقیقاً به اندازه این حلقه انجام میدم. این قسمت ها رو هم میبافم
و میایم اینجا برای هر کدوم از این پایه ها و در نهایت اینجا بست میزنیم و این چوب رو وارد میکنیم و سبد خیلی خوشگلمون آماده است. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید بچه ها. حتما کارهای خوشگلتون رو عکسش رو برام بفرستید. یک آموزش پرکار، خیلی خاص و دوست داشتنی بود. امیدوارم که شما هم به اندازه من از این بافت لذت برده باشید. خیلی دوستتون دارم. حتما این کانال رو هم سابسکرایب کنید چون آموزش‌های بسیار جذابی در انتظارتونه.